کتاب صحیح بخاری باب ما یک کتره ببند که مزاحمت میکنه. باب دهم سکتگی و وقفه در شستن اندامها در غسل و وضو، روایت شماره 265 از میمونه زن پیامبرتان بود. از میمونه روایت است که گفت برای رسول آب گذاشتم تا غسل کند. وی بر دستهای خیش آب ریخت و آن را 2 یا 3 بار شست، سپس با دست راست خیش بر دست چپ خیش آب ریخت و آلت و خصیه ها را شست، سپس دست خود را به زمین مالید، سپس دهان بینی را شست. ببین رسول اسلام خصیه های خود را، خصیتین خود را، این 2 چیز پایین کلولک است، اونها را میشویه، بعد به زمین دست میزنه، بعد باز دهن خود را میشویه. میبینی شما را سرور کائنات میگین. کسی که خصیه خود را میشویه بعد از خصیه دست در دهن خود میزنه سرور کائنات شما است.